روبرا نیست احوالم، شب و بعد روزا درگیر. آری خشم تاریخ حق ماست، زیرا که ما بی محابا دریدیم و بی عشق. نیما چند سالته؟ 19. نیما نظرت راجع به تتلو چیه؟ امیر تتلو یکی از تاپ 10 های موزیک ایران واقعا، یعنی جزء خفن ترین آرتیست ها. خیلی هم قبولش دارم. تتلو به نظرم یکی از خواننده‌های خفن نسل یکه که 20 ساله داره آهنگ میخونه، میده بیرون، راحت وایرال میشه. بعد یه آدم مودیه، یعنی چجوریت بگم، در لحظه است. الان خوبه آهنگای مثلا مؤدبانه و اینا میده، یه روز عصبی زمین و زمان فوش میده و مودیه. به نظر من آروم. بیشتر با شخصیتش حال میکنی یا با موزیکاش؟ نه با موزیکاش بیشتر حال میکنم، چون حرف دل خیلی ها رو میزنه، یعنی پشت جوونا حرف دلشون رو میزنه. آدمای فقیر تنها میمونن و آدمای پولدار میافتن به فکر حرمسرا، ولی شخصیتش میگم که مودیه، یهو فوش میده یا ببین من خیلی جا دیدم که مثلا مردم میگن به شخصیتش کاری ندارم ولی موزیکش گوش میدم فلان. به نظرم این جمله کاملا اشتباهه. چرا؟ چون موزیک آدم از شخصیتش میاد، یعنی تو باید هزار تا مثلا چیزو بکشی که بتونی موزیک بنویسی. موزیک راجع به چی باشه؟ به نظر ویوهایی که امیر تتلو میگیره نسبت به خواننده های دیگه ویوهای خوبیه، قابل قبوله یا نه؟ آره واقعا قابل قبوله. تتلو یه آهنگ میده تو یه روز وایرال میشه، کل کشور میذارن، کل کشور که نه کل جهان. ببین چیزی که تو این مارکت ایران من دیدم یه چیز اصلا عجیب غریبیه. چرا؟ چون بهم ثابت شده که محتوای چرت و پرت خیلی بیشتر ویو میگیره تا یه موزیکی که روش خیلی کار شده، خیلی محتواش مثلا تنظیم شده است. به خاطر همین آره اگه بحث ارقام باشه، اگه شما مثلا دقت خاصی بکنی متوجه میشی که ساسی مانکن که سبک 6 و 8 الان آخرین موزیک ویدیوش تقریبا 4 میل ویو خورده. محتواش هم واقعا محتواییه که شاید هر کسی گوش نده ولی همه قطعا یک بار پلی کردن، در صورتی که امیر تتلو همچین ارقامی رو نداره. پس بی محتوا پسند این بهم ثابت شده. ملت دنبال چیزی میگردن که باش هد بزنن. بعد محمد به نظر تو امیر تتلو به حقش رسیده؟ نه، تتلو حدود اون اوایلی که کاراش وایرال شده بود داشت کنسرت میذاشت، تو راه کنسرت اومدن جلوشو گرفتن نذاشتن بره کنسرتشو اجرا کنه، همون موقع بازداشتش کردن. به نظرم برای یه خواننده ایرانی جوری به حقش میرسه که توی برج میلاد یا توی یه سالن بزرگ یه کنسرت برگزار کنه تو کشور خودش. بحث حق اونجوری که باید نرسیده. حق یه آرتیست اینه که بتونه مثلا داخل کشور خودش کنسرت بذاره، بتونه راحت پاشه بره بیرون. نه قطعا به حقش نرسیده اون چیزی که گرفته. حق داری نه مثل خودم بد دادی رد، منم شاد نیستم هر جا میرم، شب بیدار و فردایی نه. به نظر تو یکی از آهنگاشو که بخوای انتخاب کنی به عنوان بهترین آهنگ و آهنگی که خیلی دوست داری کدوم آهنگه؟ یکی آهنگ بهشت، یکی آهنگ نوازش. ببین آهنگی که من ازش دوست دارم دو تاه. یه دونه این که به واقعا قبول دارم که یکی از بهترین موزیکای ایرانه، موزیک منسه که داره مثلا وصف حال یه ایرانه، میدونی داره کشور خودمون رو بیان میکنه. چرا زرد مثل رنگ این روزا اسکل چون که موزیکی که من ازش دوست دارم حیف دیدید رفته. چی؟ حیف دیدید رفت. حیف دیدید رفته. آره حیف دیدید رفته، نه حیف دیدید رفت. یه تیکه‌شو واسمون میخونی؟ ببین یه جمله خیلی خیلی خفن داره، میگه
انگاری که خوردیم به خشم تاریخ آخه ته هر یه تیکه از اون آهنگ که دوست داری واسمون میخونی؟ آره اوکی. بخون واسمون. میگه که روبرا نیست احوالم، شب و بعد روزا درگیر کارم، حالم خوش نیست، تو منو کشتی، پشت پنجره میشینم خنده این پشنی، اخما تو هم قصه ها کوهن. مرسی تو ویدیوی ما شرکت کردی. اگه موافقی ویدیو توی کانال یوتیوب ما پخش بشه یه لایک به دوربین نشون بده. خیلی ممنونم، واقعا نیاز داشتم این حرفا رو بزنم، دم شما گرم. واقعا نیاز داشتم. بذارید ملت به خودشون بیان قدر محتوا رو بدونن. مرسی میا، مرسی که تو چالش ما شرکت کردی. اگه موافقی ویدیو توی کانال یوتیوب ما پخش بشه یه لایک به دوربین نشون بده. مرسی.